بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. ما بعد. دوستان و یاران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور از شبکه جهانی شارجه در خدمت شما ایزن هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 118 از سوره نحل خواهد بود. با هم گوشیان میسپاریم به تلاوت این آیه و بعدش میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. بله، آیه 118 از سوره نحل. و علی الذین مد تبعیض هادو حرمنا، باز مد تبعیض حرمنا. را اینجا حکمش تفخیم هست چون فتحه داره. میم ساکن بعدش نون، اظهار شفوی. ما قصصنا، حرف قاف و صاد هر دو از حروف استعلا هستن، غلیظ تلفظ میشن. من قبل، نون ساکن بهش قاف اخفای حقیقی و قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه و با هم قلقله میخواد اینجا. و ما ظلمناهم، ضاد باز از حروف استعلاس و میم ساکن بهش نون اظهار شفوی و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی باز. و ما ظلمناهم ولكن كانوا، نون ساکن بهش کاف اخفای حقیقی. كانوا انفسهم، مدی که در کانو هست مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. انفسهم، نون ساکن بعدش فا اخفای حقیقی و میم ساکن بعدش یا اظهار شفوی. كانوا انفسهم یظلمون، ضادم از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. یظلمون مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 118 از سوره نحل. اما آیه 119 هم از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحیم. بله، آیه 119 از سوره نحل. ثم این، هم میم مشدد و هم نون تشدید دار، هر دو به مقدار 2 حرکت قول نمیدیم. ربک را مفخم هست، حکمش استعلاس چون فتحه داره. السوء، الف لام شمسی و مدی که در سو هست مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد بخواد. بجهالت، ثم تنوین بعدش سای 3 نقطه اخفای حقیقی. میم مشدد 2 حرکت قول نمیدیم. من بعد اقلاب یا قلب هست، نون ساکن بهش با. و اصلحوا، این مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد بخواد. من بعدها باز اینجا حکمش اقلاب هست. البته بعضی از احکام که دیگه خیلی واضحه مثل نون مشدد و رایی که فتحه داره که حکمش استراس، اینه دیگه لازم نیست هی مرتب بگیم. من بعدها نون بعدش با اقلاب، نون ساکن بهش با اقلاب. لغفور رحیم، را اینجا حکمش استعلاس چون تنوین رفع روشه و رحیم هم باز فتحه داره، راش باز حکمش استعلاست. لغفور رحیم، تنوین بعدش را ادغام بدون غنه، میگیم لغفور رحیم. رحیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 119 از سوره نحل. آیه 120 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. بله، آیه 120 از سوره نحل. ان ابراهیم، با قلقله میخواد اینجا و را مفخمی حکمش استعلاء چون فتحه داره. الف هم تابع را مفخم میشه، میگیم ابرا، نمیگیم ابره، ابرا. امتا قانتا، تنوین بهش قاف اخفای حقیقی و قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه، قانتا لله. و گفتیم تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه و لفظ جلاله ترقیق هست، نازک تلفظ میشه لله حنیفا ولم یکو. تنوین بعدش واو ادغام با غنه و لم یکو، میم ساکن بعدش یا اظهار شفوی. من المشرکین الف لام قمری. را از مشرکین ترقیق هست، نازک تلفظشون کسره داره. من المشرکین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 120 از سوره نحل. آیه 121 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. شاکرا لانعمه اجتباه وهداه الى صراط مستقیم. بله، آیه 121 از سوره نحل. شاکرا لانعمه، را اینجا تنوین نصب روشه، حکمش استعلاء است. را تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه، شاکرا لانعمه و نون ساکن بعدش عین اظهار حلقی. اینجا دقت کنید روی انعمه، لانعمه. اگر ما توقف بکنیم روی لانعمه با سکون ها میگیم شاکرا لانعمه. اگر بخوایم با سکون ها، اگر بخوایم عبور بکنیم و وصل کنیم میگیم شاکرا لانعمه اجتباه وهداه الى صراط مستقیم. پس اینجا لانعمه اجتباه دیگه الف وصل دیگه حذف میشه. ولی وقتی میخوایم میگیم شاکرا لانعمه، حالا میخوایم شروع بکنیم از اجتباه. حالا اینجا بگیم اجتباه یا اجتباه یا اجتباه، نه، اینجا میگیم اجتباه با کسره همزه. اجتباه شروع میکنیم این گونه اجتباه. و این یک قاعده است، هرگاه حرف سوم وقتی که همزه وصل باشه، حرف سوم حرف اگر فتحه یا کسره باشه با کسره شروع میکنیم، میگیم مثل اینجا میگیم اجتباه. اگر حرف سوم ضمه باشه میگیم مثلا مثل اذکروا. دقت کنید، اذکروا. اینجا وقتی میخوایم شروع بکنیم اذکروا مثلا میگیم اذکروا، نمیگیم اذکروا، اذکروا، چون حرف سوم ضمه هست. پس اینجا کیفیت تلفظ این گونه هستش، شاکرا لانعمه اجتباه. اینجا وصل، حالت وصل این گونه تلفظ میکنیم. اگر بخوایم از اجتباه خودش شروع میکنیم اجتباه، میگیم شاکرا لانعمه اجتباه و هداه. خب اینجا جیم هم قلقله میخواد چون ساکنه. و هداه مد طبیعی است، الی مد طبیعی صراط مستقیم. صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره و الف هم تابع را استعلاء میشه، حکم استعلاء به خودش میگیره. تنوین بعدش میم. تا هم از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه، صراط مستقیم. تنوین بعدش میم ادغام با غنه، مستقیم. قاف هم از حروف استعلاء و مستقیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 121 از سوره نحل.
آیه 122 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و آتیناه فی الدنیا حسنه و انه فی الاخرة لمن الصالحین. بله، آیه 122 از سوره نحل. و آتیناه، آتینا اینجا مد بدل هست، به مقدار 2 حرکت کشیده میشه، میگیم و آتیناه، نمیگیم و اتیناه، چون اگر بگیم و اتیناه مثلا معنی به هم میخوره. و آتیناه، آتیناه یعنی بهش دادیم، اتینا یعنی اومدیم پیشش، پس معنی خیلی فرق. و آتیناه فی الدنیا، الف لام شمسی است و دنیا اینجا اظهار مطلق هست. حسنه اینجا اگر ما توقف کردیم روی حسنه با سکون ها میگیم حسنه. اگر بخوایم عبور بکنیم تنوین بعدش میگیم و آتیناه فی الدنیا حسنة و انه، تنوین بعدش میشه ادغام با غنه. و انه، نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، های ضمیر مد صله صغراست، فی الاخره الف لام قمری و خا از حروف استعلاست، غلیظ طرف میشه، را هم حکمش استعلاست چون فتحه داره. لمن الصالحین، الصالحین الف لام شمسی و صاد از حروف استعلاست، غلیظ طرف میشه، الف هم تابع صاد غلیظ و صالحین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 122 از سوره نحل. اما آیه 123 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ثم اوحینا الیک ان اتبع ملة ابراهیم حنیفا وما كان من المشرکین. بله، آیه 123 از سوره نحل. ثم اوحینا، میم مشدد 2 حرکت غنه میدیم، اوحینا الیک مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ان اتبع، دقت کنید اینجا ان اتبع، الف اینجا الف وصله، ان اتبع ملة، ان اتبع ملة مد تبیس اینجا، ابراهیم با قلقله میخواد چون ساکنه و را هم حکمش تفخیم هست، حکمش استعلاست چون فتحه داره و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه. حنیفه، دقت کنید اینجا روی حنیفه اگر توقف کردیم روی حنیفه اینجا میشه مد عوض، عوضی از تنوین به مقدار 2 حرکت کشیده میشه، میگیم حنیفه، نمیگیم حنیفه. حنیفه مشخص میشه اینجا تنوین نصب هست، چون اگر بگیم حنیفه انگار داریم فتحه میدیم و انگار فای خالی است، ولی اینجا الف هست. حنیفه اگر بخوایم وصل بکنیم ملت ابراهیم حنیفا و ما، تنوین بعد شما میشه ادغام با غنه. و ما کان مد تبیید من المشرکین الف لام قمری و رای مشرکین هم حکمش ترقیق هست چون کسره داره. المشرکین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. این هم از احکام آیه 123 از سوره نحل. اما آیه 124 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. بله، آیه 124 از سوره نحل. انما نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم، جعل السبت
السبت الف لام شمسی و با قلقله میخواد. علی الذین اختلفوا خا از حروف استعلاء فی. اینجا دقت که اگر روی فی ما توقف کردیم میشه مد عارض سکون، به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اگر بخوایم عبور بکنیم مد طبیعی میشه، میگیم انما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وان ربك. مد طبیعی میشه فیه و ان ربک. نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. ربک باز را حکمش استعلاء است. لیحکم بینهم یوم القیامه. میم ساکن بعدش یا اظهار شفوی. القیامه الف لام قمری و قاف از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه. فیما کانوا فیه همه مد طبیعی هستن. اینجا یختلفون خا از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه. یختلفون مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 124. اما آیه 125 از سوره نحل بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ادع الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين. بله آیه 125 از سوره نحل. خب اینجا دقت کنید روی ادعو، اینجا مثل ما قبلا گفتیم لانعم اجتباه گفتیم با کسره شروع میشه چون حرف سوم فتحه داره. اینجا میگیم ادعو، الف وصله اول آیه قرار گرفته. حالا میخوایم شروع بکنیم، همزه ساکنه و حرکتی نداره. چگونه ما شروع میکنیم؟ میگیم ادعو یا ادعو یا ادعو. چون حرف سومش ضمه داره پس ما با ضمه شروع میگیم ادعو. و دال اینجا قلقله میخواد. الی سبیل ربک را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. بالحکمت الف لام قمری است. والموعظة الحسنه والالف لام باز الف لام قمری است. الحسنه باز الف لام قمری. اگر توقف کردیم جو والموعظة الحسنه با سکون ها. وجادلهم بالتي میم ساکن بعدش با اخفای شفوی. هی احسن با سکون نون اگر توقف کردیم. اگر عبور کردیم این هی احسن ان ربک نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. را هم حکمش استعلاء است. اعلم بمن ضل نون ساکن باش ضاد اخفای حقیقی و ضاد از حروف استعلاء است. عن سبیل باز اخفای حقیقی. عن سبیله با سکونی ها اگر توقف کردیم عبور بخوایم بکنیم سبیلیهی و هو میشه های ضمیر مد صله صغری است. و هو اعلم بالمهتدین الف لام قمری و المهتدین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 125 از سوره نحل. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ می‌سپارم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.